ملت ژاپن در سال 1281 میلادی برابر سربازان مغول ناامید شده بودند. راهی جز مبارزه تا پای جان با مهاجمان باقی نمانده بود. اما ناگهان باد شدیدی وزید و ناوگان دشمن را نابود کرد. مغول‌های تحت فرمان کوبلای خان توسط یک طوفان ناگهانی، باد الهی یا کامیکازه که در تاریخ ژاپن شناخته شده است، نابود شد. نزدیک به 700 سال بعد در سال 1944 ژاپن با همین وضعیت مواجه شد. این بار مغول‌ها نبودند، بلکه یک نیروی نظامی عظیم به رهبری ایالات متحده آمریکا بود که به ژاپن حمله می‌کرد. برخی از رهبران ژاپنی در ناامیدی دوباره به دنبال باد الهی می‌گشتند تا آنها را نجات دهد. این بار کامیکازه یک طوفان نبود، بلکه انبوهی از هواپیماهای انتحاری بودند که به سوی کشتی‌های دشمن در حال پیشروی شیرجه می‌زدند. مفهوم خودکشی در جامعه ژاپن، به ویژه در میان آنهایی که از نسل جنگجو یا سامورایی بودند، پذیرفته شده بود. خودکشی به طور کلی به عنوان راهی برای جبران شکست و به عنوان آیینی در میان ارتش ژاپن رایج گردیده بود. در طول جنگ تک تک ژاپنی‌ها، به ویژه خلبان‌هایی که هواپیماهایشان به حدی آسیب دیده بود که نمی‌توانستند به پایگاه بازگردند و همچنین تسلیم شدن را نمی‌پذیرفتند، خود را به سمت برخی از اهداف دشمن، خواه کشتی یا هدف زمینی می‌کوبیدند. سربازان ژاپنی بر این باور بودند که وقتی در میدان نبرد کشته شوند، کامی یا خدا خواهند شد و در معبد یاسوکونی شینتو در توکیو به ارواح ملت خواهند پیوست. از این رو خداحافظی معمول از اعضای سپاه ویژه کامیکازه این بود: من شما را در معبد یاسوکونی ملاقات خواهم کرد. اینکه چه تعداد کامیکازه برای هر یک از مأموریت‌ها تعیین می‌شدند، به شرایط گزارش شده توسط پیشاهنگان بستگی داشت. با نزدیک شدن به اهداف خود، کامیکازه‌ها سرعت خود را افزایش می‌دادند، در حالی که جنگنده‌های اسکورت از آنها در برابر گشت هوایی دشمن محافظت می‌کردند. دستور همه هواپیماها حمله کنند توسط بازوی بلند شده رهبر پرواز داده می‌شد و هر خلبان هدف خود را انتخاب کرده و به سمت آن شیرجه می‌زد. هواپیماهای کامیکازه عمدن بمب‌های قوی، مواد منفجره، موشک‌ها یا مقادیر زیادی سوخت را حمل می‌کردند تا تلفات سنگینی را وارد کنند. حملات معمولاً در یک روز صاف یا نیمه ابری اجرا می‌شد و معمولاً عرشه کشتی، دودکشا و یا نقطه اداری کشتی که ملاقات مهم در آن قرار داشت را مورد هدف قرار می‌داد. این ایده در سراسر نیروی دریایی و ارتش امپراتوری ژاپن پذیرفته شد. یکی از دلایل اصلی این امر کمبود خلبانان ماهر بود. در آغاز جنگ خلبانان ژاپنی بهترین بودند، اما در طول 3 سالی که جنگ پیشرفت کرده بود، خلبانان متخصص را به تعداد معدودی کاهش داده بود و بسیاری از آنها مشغول آموزش جانشینان خود بودند. آموزش خلبانان جدید به زمان و سوخت نیاز داشت که ژاپنی‌ها هیچ کدام از آنها را به وفور نداشتند. با این حال یک خلبان کامیکازه به اندازه‌ای از آموزش تخصصی که یک خلبان جنگنده قبل از جنگ می‌دید نیاز نداشت. او فقط باید بتواند بلند شود، مسافتی را پرواز کند و با کشتی دشمن برخورد کند. این جوانان که هنوز فرصت بهره‌مندی از نعمت‌های فراوان زندگی را پیدا نکرده بودند، مأمور شدند تا از وطن و خانواده خود در برابر تهاجم دشمن محافظت کنند. خلبانان کامیکازه در ابتدا با دستور مستقیم منصوب شدند. پس از مدتی فرمی شروع به توزیع گردید که از خلبانان پرسیده میشد آیا برای این مأموریت‌ها داوطلب میشوند یا خیر، و بسیاری از خلبانان اعلام کردند که داوطلب هستند. ارتش ژاپن هرگز کمبود خلبان برای مأموریت‌های کامیکازه نداشته است. 20,000 داوطلب 3 برابر تعداد خلبانان کامیکازه مورد نیاز در صف ایستادند تا این وظیفه را انجام دهند. البته با گذشت زمان منتقدان تصویر ملی گرایانه خلبانان کامیکازه را به عنوان سربازانی نجیب که حاضرند جان خود را برای کشور فدا کنند زیر سوال بردند. آموزش خلبانی کامیکازه به طور کلی شامل آموزش فوق‌العاده سخت همراه با تنبیه بدنی عذاب‌آور به عنوان یک روال روزانه بود. این آموزش در تئوری 30 روز به طول می‌انجامید، اما به دلیل حملات آمریکایی‌ها و کمبود سوخت می‌توانست تا 2 ماه ادامه یابد. با هدایت چند خلبان با تجربه باقی مانده، خلبانان انتحاری به صورت گروهی فرستاده می‌شدند تا کشتی‌های آمریکایی را شناسایی کرده و آنها را نابود کنند. خلبانان کهنه‌کار سپس به پایگاه‌های خود باز می‌گشتند تا گروه دیگری را هدایت کنند. کامیکازه‌ها تقریباً در هر نبرد پس از نبرد خلیج لیته ظاهر شدند، اما موفقیت آمیزترین و مرگبارترین مبارزات آنها علیه تهاجم آمریکا در اوکیناوا بود. در آنجا تفنگداران دریایی و سربازان ارتش دهم ایالات متحده با دفاع مصمم روبرو شدند
که یکی از اهداف اصلی آن کشاندن ناوگان آمریکایی به موقعیتی بود که آن را در برابر حملات ژاپن آسیب پذیر کند. حملات کامیکازه بیش از 300 کشتی متفقین را مورد اصابت قرار داده و 34 کشتی را غرق کردند. تا پایان جنگ نزدیک به 3800 خلبان کامیکازه ژاپنی و بیش از 7000 نفر نیروی دریایی آمریکا جان خود را در این حملات انتحاری از دست دادند.